سلام به دوستان عزیزم. امیدوارم حال دلتون خوب باشه. داستان‌های کوچه شما رو دعوت میکنه به سرگذشتی دیگر. داستان زندگی مژگان، قسمت دوم. آقا فرزین، خواهش میکنم همه حرفای منو فراموش کنید. من نباید اون قضاوت‌ها رو راجع به شما میکردم. خواهش میکنم اگه کاری هست بفرمایید. براش توضیح دادم که از گذشته پشیمونم و موضوع بدهکاریمو براش گفتم. فرزین ساکت به حرفام گوش میداد و در آخر گفت: معذرت میخوام مژگان خانم، از من چنین توقعی نداشته باشین. من یک بار بین شما و آریان واسطه شدم. برای 7 پشتم بسته. دردسر این یکی بیشتره. فرزین قبول نمی‌کرد و من التماس می‌کردم و در آخر بدون اینکه به نتیجه برسم به تماسم پایان دادم. شب با چشمانی اشک‌آلود به سوی تخت خوابم رفتم. برای فرزین پیام کوتاهی فرستادم و دوباره ازش خواستم کمکم کنه. چند روزی گذشت و خبری از فرزین نشد. اون حتی به پیامم جوابی نداد. از اینکه کمکم کنه ناامید شدم و هر بار با خدا حرف می زدم. می خواستم واسطه‌ای بشه تا من از دست این بدهکاری خلاص بشم. فرزین بعد از 1 هفته تماس گرفت و بعد از احوالپرسی کوتاهی گفت: مژگان خانم، من نمیدونم شما چه اصراری برای پس دادن پول و هدیه ها دارین. از شنیدن این جمله با عصبانیت گفتم: ببینید آقای موسوی، نه اون سرویس نقره ارزون بوده، نه اون پول مبلغ کمی. بعدشم آرومتر گفتم: خواهش میکنم، من اونا رو نمیخوام. فکر میکنم حق زنشو خوردم. ببینید مژگان خانم، شما نباید از همون اول اینا رو قبول میکردید. با بغض گفتم: من نمیدونستم آریان زن داره. فکر میکردم این ارتباط به ازدواج ختم میشه. حالا که فکرشو میکنم خیلی احمق بودم. فرزین گفت: میتونید اونا رو بندازین دور. گریم گرفت و گفتم: یعنی نمیخواین کمک کنید؟ من حس میکنم اون مالو از زن آریان دزدیدم. فرزین که از گریه من تحت تاثیر قرار گرفته بود گفت: خواهش میکنم گریه نکنید. شما درست میگید. اون پولا حق کس دیگه‌ای بوده. آریان اون موقع سرش خیلی داغ بوده که اینقدر فضل و بخشش کرده. من فکر میکنم که از خداش باشه پولش گیرش بیاد. کمی سکوت کرد و گفت: شما منتظر باشین. من اگه کاری توی تهران برام پیش اومد میام و میبرمش. گفتم: چرا شما بیاین؟ اگه آدرس بدید من اونا رو میفرستم و شماره حساب. فرزین عصبی شد و گفت: خانم، شما چرا درک نمی کنید؟ آریان دوست نداره خانوادش از این موضوع چیزی بفهمن. شما به فکر من نیستین؟ من به چه اجازه‌ای آدرس خونه مردم رو بدم؟ بغض کردم و گفتم: اون موقع که داشت منو سر کار میذاشت مهم نبود؟ مهم نبود که خانواده من بفهمن؟ فرزین گفت: به هر حال من سر قولم هستم. شما هم دیگه ناراحت نباشین. بعد از کمی سکوت گفتم: اینطوری زحمت میشه برای شما. فرزین بعد از کمی مکث گفت: به هر حال من مجبورم به خاطر یه سری مسائل کاری به تهران بیام. شما هم منتظر باشین. دوست داشتم آروم باشم، اما این موضوع آروم و قرار برام نذاشته بود. پول آریانو مثل یک مال حروم میدونستم. بارها خودم رو برای قبولشون سرزنش میکردم و از خدای خودم شرمنده بودم. دلشوره بدی داشتم و بیخوابی سراغم اومده بود. با مامان تماس گرفتم و مبلغ قبض رو به عنوان بدهی دانشگاه گفتم و باز شرمنده خدا شدم. آریان زخم بزرگی رو دلم زده بود که هیچ مرهمی براش پیدا نمیشد. دوست داشتم ببینمش و سیلی محکمی به صورتش بزنم. دلم برای زنش میسوخت. خبر نداشت شوهرش با چرب زبونی منو خام خودش کرده بود. یک لحظه به فرزین شک کردم. نکنه اونم میخواد در نقاب یک مرد با معرفت به نامردی‌های آریان پایان بده. وقتی با نازنین در مورد ترسی که رو دلم اومده بود حرف زدم، به من اعتراض کرد و گفت: ببین مژگان، تو خودت زنگ زدی، از فرزین خواستی کمکت کنه. خب اونم داره همین کارو میکنه. گفتم: نازنین، دلم شور میزنه. تو جای من بودی چی کار میکردی؟ نازنین گفت: مژگان، من یا کاری رو انجام نمیدم یا اگه بخوام کاری کنم تا آخرش میرم.
نازنین راست میگفت. من خودمو باخته بودم. همیشه فکر میکردم ازدواج باید با عشق و عاشقی شروع بشه. یک نفر شیفته و عاشق بیاد و منو با خودش به سرزمین رویاها ببره. اون شب تا دیر وقت فکر میکردم و گریه میکردم. صبح بابا پول به حسابم ریخت. از خودم بدم میومد. پدر مادر بیچارم. دلشون به چه کسی خوش بود. استاد سر کلاس حرف میزد و من چیزی از صحبتاش نمیفهمیدم. صداش مثل پتک رو سر من فرود میومد. شانس آوردم. به قول معروف ذهن خوبی داشتم. وگرنه تا به حال باید همه واحدهای درسیم افتاده باشم. اونقدر دعا کردم که فرزین بعد از 1 هفته تماس گرفت و ازم خواست صبح فردا وسایل و پول آماده کنم و جلوی در دانشگاه منتظر باشم. قرار شد به محض رسیدن با من تماس بگیره. استرس همه وجودم رو آزار میداد. مغزم هنگ کرده بود. شب به سمت کمد رفتم. هدیه ها رو که از قبل داخل یک پلاستیک گذاشته بودم بیرون آوردم. زیر تخت پنهون کردم. یاد روزهایی افتادم که اونا رو به دوستام نشون میدادم و با ذوق و شوق میگفتم نامزدم آریان فرستاده. دوستام با تعریف و تمجید به تماشاش میپرداختن. از به یاد آوردن خاطرات و خیالات بچگونه‌ای که داشتم شرمم می اومد. عذاب می کشیدم. چشامو رو هم گذاشتم. اون روزها آریان و زیباترین و بهترین انسان رو زمین تصور می کردم. چقدر رویای دیدنشو داشتم. روزهایی که حاضر بودم براش بمیرم. از اینکه احساس عشق نسبت به کسی داشتم که سراسر وجودشو دروغ پر کرده بود. از خودم بیزار بودم. من برای یک خیال واهی می خندیدم. گریه می کردم و زندگی می کردم. اونقدر فکر کردم که ساعتی بعد به خواب رفتم. صبح زنگ گوشیم به صدا در اومد. فرزین بود. از من خواست روبروی در دانشگاه منتظرش باشم. با نازنین صبحانه مختصری خوردم و بعد از اون نازنین ازم خواست آرامش خودم رو حفظ کنم. گفتم نازنین من می ترسم. نازنین دستم رو گرفت و گفت تو از چی می ترسی؟ خدا کمکت میکنه. مژگان اگه کلاس مهمی نداشتم باهات می اومدم. مبادا از چیزی بترسی ها. چادرم رو پوشیدم و وسایل رو از زیر تخت برداشتم. از نازنین هم خداحافظی کردم و با تاکسی به دانشگاه رفتم و روبروی در دانشگاه پیاده شدم. فرزین گفته بود با یک پراید سبز یشمی میاد. یک ژاکت سفید و شلواری آبی هم پوشیده. وقتی به دانشگاه رسید دوباره تماس میگیره. سرم درد میکرد و با دلهره اطراف رو نگاه میکردم. دل بیتابم آروم نمیگرفت. هزاران فکر به ذهنم میومد و از بعدش میترسیدم. اگه فرزین قصد مزاحمت داشته باشه چی؟ اگه صبح تا شب جلوی در دانشگاه کشیک منو بکشه چی؟ اصلا شاید سرم به شدت درد میکرد. فرزین دوباره تماس گرفت و گفت اون طرف خیابان پیش نیمکت‌های اتوبوس واحد ایستادم. فرزین ازم خواست نشونی از خودم براش بگم و من دست پاچه گفتم چیزی به ذهنم نمیرسه. فرزین خندید و گفت من شما رو بدون هیچ میشناسم. نیازی نیست چیزی بگید. گفتم چرا؟ فرزین گفت شما اونقدر هول هستین که هر کسی به نگرانیتون پی میبره. ازش خواستم منتظر بمونه و به راه افتادم. از دور فرزین رو با ژاکت سفید دیدم. اون به پراید سبز یشمی تکیه داده بود و خونسرد هم به اطرافش نگاه میکرد. جلوتر رفتم و سلام کردم. گفتم ببخشید آقای فرزین؟ فرزین با دیدنم جا خورد و لحظه بی حرکت به من خیره شد. شاید به پوششم نگاه میکرد. شاید هم چیز دیگه. گفت بله خودم هستم. شما مژگان خانم هستین؟ بله حالتون چطوره؟ شروع کرد به احوال پرسی. موهاش بلند و مشکی و چشمانش درشت بود. با دیدن تلفن همراه که تو دستش گرفته بود ترس برم داشت. با خودم گفتم نکنه داره پنهونی ازم فیلم میگیره. ازش خواستم تلفن همراهش رو به من بده. فرزین با تعجب به من نگاه کرد و من هم گفتم فقط میخوام تو دست خودم باشه. فرزین با حالتی که نشون میداد ناراحت شده گوشی رو به من سپرد و گفت به من اعتماد ندارید؟ بعدش از داخل جیب کت سفیدی که تو دست داشت یک پاکت در آورد و گفت مژگان خانم حق دارید به من اعتماد نداشته باشید.
اون همینطور که حرف میزد از درون پاکت کارت ملی و گواهینامه‌ش رو بیرون آورد. به منم نشون داد. گفت ببینید من سید فرزین موسوی هستم. سپس کارتش رو به من داد و گفت وکیل هستم. کارشناس ارشد حقوق. همه اینا رو نشونم داد تا کمی بهش اطمینان پیدا کنم. من فقط نگاه می‌کردم و لحظه بعد فرزین عکسی رو از لابلای مدارک به من نشون داد و گفت این عکس آریانه. میخکوب به عکس 3x4 آریان نگاه کردم. در حالی که اشک جلوی چشمو گرفته بود به چهره آریان خیره شدم. این مرد مسن نه چندان جذاب همون آریان رویاهای من بود. پاهام سست شد و گریه امونمو برید. به آریان ناسزا میگفتم. فرزین عکس رو از دستم کشید و خواست آروم باشم. گفت درست نیست مژگان خانم. مردم متوجه میشن. آروم باشین. عکس رو که دیدم بیشتر از گذشته از آریان متنفر شدم. تیرم میزدن خونم در نمی اومد. با عصبانیت گفتم نامردی بی غیرت. اگه اینجا بودی میزدم تو گوشت. دروغگوی بی معرفت. سرویس نورو پولو به فرزین دادم و گفتم فقط یه سوال دارم. آریان چیزی در مورد من به شما گفته؟ فرزین گفت آریان چیز زیادی در مورد شما نگفته. فقط اینکه شما دختر مهربون و خوشقلبی هستین که از چهره زشت خودش ناراحته. هرچند این آخری رو شما بهش دروغ گفتین. عصبانی ابرو در هم کشیدم و گفتم شما چیزی گفتین؟ نه من منظور خاصی نداشتم. راستش من یه مدت وکیل زن آریان بودم. آریان زیاد اهل کار نبود. یه آدم افسرده و دمدمی مزاج بود که اعتیاد هم داره. برای همین زنش نتونسته تحمل کنه. گذاشت و رفت. میخواست جدا بشه تا الان که فهمیده بارداره. گفتم بسه. دیگه نمیخوام چیزی بدونم. فرزین لبخندی معنادار بر لب نشوند. یعنی فکر میکرد به زن آریان حسودی میکنم. سپس با یک پوزخند تمسخرآمیز و از سر غرور گفت ضمناً یک نصیحت. تو این دنیا نمیشه زود به هر کسی اعتماد کرد. مثلا به عنوان برادر گفت. اما از لحن گفتنش انگار آبی یخ ریختن تو صورتم. گفتم یعنی تا به حال شما هیچ اشتباهی مرتکب نشدید که اینطور منو محکوم میکنید؟ فرزین از لحن محکم من جا خورد و به فکر فرو رفت. عکس آریان یک لحظه جلوی چشام محو نمیشد. وقتی به خونه رسیدم یک کلمه با هیچ کس حرف نمی زدم. هرچی نازنین سوال میپرسید جواب نمیدادم. چی داشتم بگم؟ به جز آه. آریان به من دروغ‌های زیادی گفته بود و من بدون هیچ فکری همه اونها رو باور کرده بودم. من مونده بودم و هزاران سوال بی جواب و علامت تعجب. واقعا دلم چطور مثل یک عروسک اینقدر زود بازیچه دروغ‌های آریان شده بود. باز هم هر بار میخواستم نفرینش کنم به یاد مسافر کوچولوش دلم نمی اومد. بعد از اون تصمیم گرفتم خودم رو به سرنوشت بسپارم. ساعتی بعد هنوز نهار نخورده بودیم که تلفن همراهم به صدا در اومد و از نازنین خواستم جواب بده. نازنین همین کار رو انجام داد و بعد از پایان مکالمه در کمال ناباوری گفت مژگان باید بریم بیمارستان. با ترس گفتم چی شده؟ بیماری رو به اسم موسوی آوردن که تو تماساش شماره ما رو دیدن. طاقت این یکی دیگر رو نداشتم. منومن کنان گفتم فرزین تو بیمارستان چی کار میکنه؟ نازنین منو که این مرده‌ای متحرک بودم تا بیمارستان همراهیم کرد. وقتی رسیدیم بیمارستان فهمیدیم که فرزینو به خاطر قلبش به بیمارستان آوردن. من فقط گریه میکردم. واقعا برام روشن شده بود که بدشانس هستم. کم کم حال فرزین رو به بهبودی رفت و میتونست صحبت کنه. اون با دیدنم معذرت خواهی کرد. در حالی که گریه میکردم گفتم این من هستم که باید از شما معذرت خواهی کنم. فرزین لبخندی زد و گفت حال من خوبه. شما برای چی گریه میکنید؟ گفتم من نمیخواستم کسی به خاطر من اینطوری تو دردسر بیفته. لطفاً ناراحت نباشین. گفتم که من خودم تهران کار داشتم. برای همین اومدم. شما ملاحظه حال منو بکنید. میشه اینقدر گریه نکنید؟ سعی کردم آروم باشم و اشکامو پاک کردم. فرزین گفت
ممنونم. حالا بهتر شد. مژگان خانم، آبربانک من، موبایلم و سوئیچ ماشین روی اون کمد کوچیک کنار تخته. خواهش میکنم کارتو بردارین و هزینه بیمارستان رو پرداخت کنید. شماره رمزو گفت. من و نازنین از خودپرداز بیمارستان پول برداشتیم و کارهای بیمارستان رو انجام دادیم. غروب موقع خداحافظی کنارش ایستادم. پلکاشو بسته بود و داشت استراحت میکرد. آروم صداش زدم. اون چند لحظه بعد چشاشو باز کرد. سپس به من نگاه کرد و زیر نگاهش دستپاچه شدم. اما سعی کردم آروم باشم. گفتم من و نازنین دیگه باید بریم. در خوابگاه رو میبندن. فرزین گفت باز هم از زحمات شما و نازنین ممنونم. خواهرم تو راهه. داره میاد. بهتره شما دیگه برین. گفتم آقای موسوی یه خواهشی از شما داشتم. بله بفرمایید. ازتون خواهش میکنم که این موضوع رو هنوز صحبتم تموم نشده بود که فرزین گفت خواهش میکنم اطمینان داشته باشید. گفتم یعنی حاضرید قسم بخورید؟ خودم از گفتن بقیه حرفم شرم کردم و دیگه ساکت شدم. فرزین به نشونه تاکید گفتم که شما نگران چی هستین؟ گفتم بازم ازتون ممنونم. ازش خداحافظی کردیم. خسته و کوفته به خوابگاه رفتیم تا به خونه رسیدیم. 2 تا قرص سردرد خوردم و رو تخت دراز کشیدم. من سکوت کرده بودم، اما نازنین اونقدر از فرزین گفت تا خودش هم خسته شد. صبح که از خواب بیدار شدم ساعت 10:30 بود. نازنین بی سر و صدا داشت درس میخوند. رو تخت نشستم. با دیدنم گفت سلام مژگان، ساعت خواب. لبخندی زدم و گفتم همه که مثل تو سرخیز نیستن. مژگان، وقتی تو خواب بودی خانم موسوی زنگ زد، ازمون تشکر کرد. با شنیدن اسم موسوی بهت زده به نازنین نگاه کردم. نازنین خنده کرد و گفت چیه؟ خواهر فرزین رو میگم. کلی معذرت خواهی کرد و گفت یه قرار بذاریم همدیگر رو ببینیم. پرسیدم تو میخوای بری؟ به نظرم زن بدی نیست. خب معلومه که میرم. خلق و خوی نازنین 100 برابر با من متفاوت بود. اون همیشه خوشبین بود و برعکس من که همیشه احساس بدی داشتم. در حالی که گیج و منگ بودم رو به نازنین گفتم بهتره نریم نازنین. اون میخواد بپرسه جریان چی بود. نازنین لحظه فکر کرد و به من نگاه کرد و گفت نکنه به خواهرش گفته. یک لحظه به شک افتادم. نگران شدم. فرزین قسم خورده بود که در مورد من حرفی به کسی نزنه. حالا چطور ممکن بود زیر قولش زده باشه؟ نازنین دوست داشت با خواهر فرزین آشنا بشه، اما از من میترسید چون میدونست روی این موضوع حساس هستم. خواهر فرزین هم دست بردار نبود و در آخر با اصرار قرار شد ساعت 9:30 صبح فردا تو پارک نزدیک بیمارستان همدیگر رو ببینیم. دلم شور افتاده بود. خیلی بیتاب بودم. باید معمای رازداری فرزین برام حل می شد. صبح طبق قولی که داده بودیم سر قرار حاضر شدیم. من استرس زیادی داشتم، اما نازنین خونسرد و آروم به نظر می رسید. هر دوتامون روی نیمکت نشستیم. بعد از 10 دقیقه فرزین پا به پای خواهرش اومد. چشمم به خواهرش افتاد که از دور زیبا به نظر می رسید. نازنین که دختر خوشمشربی بود خودشو آماده احوالپرسی کرد و من دستپاچه بودم و خودمو گم کرده بودم. خواهر فرزین جلو اومد و صمیمانه با هر دوی ما روبوسی کرد. فرزین بعد از سلام ما رو به هم معرفی کرد و سپس احوال ما رو جویا شد. قدش بلند بود و من برای دیدنش باید سر بلند می کردم. آروم جوابشو دادم. با تعارف خواهر فرزین که فرانک نام داشت روی صندلی‌های سنگی که میز هم داشت نشستیم. فرزین کنار خواهرش و روبروی من نشست. فرانک شروع به صحبت کرد. سخنران خوبی هم بود. درست مثل نازنین. فرانک گفت فرزین برای من گفته که شما چقدر توی دردسر افتادید. ما رو شرمنده کردین. نگاهی به فرزین انداخت و ادامه داد ما فکر کردیم بدون تشکر از شما بریم دور از ادب باشه. نازنین گفت خواهش میکنم، ما که کاری نکردیم. فرزین از جمع عذرخواهی کرد و سپس گفت اگه اجازه بدید میخوام همتون رو به آب هویج بستنی دعوت کنم.
نازنین پیشا پیش تشکر کرد و تعارف کرد که زحمت نکشه. منم مثل عروسکی گنگ و لال فقط ناظر بودم. بعد از رفتن فرزین، فرانک گفت بار اولش نیست که بستری میشه. هر چند وقت یک بار اینطوری میشه. فرانک صحبت میکرد و من از شدت استرس نمیتونستم سرمو بلند کنم. یعنی فرزین در مورد من چیزی گفته؟ حالا خواهرش راجع به من چه فکری میکنه؟ تو همین افکار غوطه ور بودم که خودخوری میکردم که فرزین با بستنی اومد. بستنی ها رو تقسیم کرد. من طاقت جبه حاضر رو نداشتم. دوست داشتم اونا رو ترک کنم. موقع خوردن بستنی عصبی نگاهی به فرزین انداختم که اون متوجه شد. بالاخره بعد از نیم ساعت دعاهام کارساز شد و بعد از خوردن بستنی ها فرزین گفت فرانک جان دیگه دیر میشه، باید راه بیافتیم. فرانک قبول کرد. موقع رفتن نازنین و فرانک جلوتر میرفتن و فرزین شونه به شونم زمزمه وار گفت از من ناراحتی؟ اول جوابی ندادم. فرزین دوباره پرسید من و خواهرم حرفی زدیم که شما دلخور هستین؟ گفتم شما به خواهرتون چی گفتین؟ فرزین جا خورد و گفت من هیچ چیز به هیچ کسی نگفتم. با صدای لرزان و گله‌مند گفتم این بود رازداری شما؟ ازتون توقع نداشتم. فرزین که ناراحت شده بود محکم جواب داد شما در مورد من چی فکر کردی؟ احدی از موضوع شما چیزی نمیدونه. من فقط به خواهرم گفتم شما و دوستتون به من کمک کردین. اون هم صلاح دید تشکر کنه. همین. از گفته خودم پشیمون شدم. اما با اعتراض گفتم همین؟ فرزین با عصبانیت گفت بله همین. میدونید مشکل شما چیه؟ مشکل شما اینه که به نامردی مثل آریان اعتماد کردید اما هنوز حاضر نیستین به من اعتماد کنید. ایستادم و چشم به چشاش دوختم. فرزین ساکت شد و روشو برگردوند. سپس گفت ماجرای زندگی شما از همون ابتدا از ذهن من پاک شده بود. با شنیدن این جمله از دهان فرزین قلبم شکست. صدای گرم و غم‌آلودش هنوز تو ذهنمه. فرزین با گفتن این جمله با عصبانیت از من جدا شد. پاهام سست شده بود. مغزم کار نمی کرد. تو همین لحظه فرانک از نازنین خداحافظی کرد و به سراغ من اومد و گفت واقعا ممنونم. معلوم نیست اگه شما نبودین چه بلایی سر فرزین می اومد. فرانک با گفتن این جمله منو بوسید و خداحافظی کرد. جگرم سوخت و در حالی که به چشام اجازه نمی دادم گریه کنن رو به طرف فرزین کردم. فرزین ناراحت و عصبانی داشت سوار ماشین می شد و من بین پرده اشک دور شدن ماشین رو تماشا می کردم. با کوله باری از غم به خوابگاه رفتم. سردرد عجیبی آزارم می داد و صورت فرزین یک لحظه از خاطرم پاک نمی شد. حس می کردم دختری بی‌لیاقت هستم که هیچ ارزشی نه برای خودم قائلم نه برای دیگران. روی تخت نشسته بودم که نازنین با یک سینی وارد شد. گفت بیا غذا بخور. لبخند ساختگی زدم و گفتم من نمیتونم بخورم، سرم درد میکنه. نازنین چند دقیقه در سکوت به خوردن ادامه داد. بعد از چند دقیقه گفت راستی اون چه رفتاری بود که نشون دادی؟ من دیدم فرزین عصبانی ازت جدا شد. تو چی بهش گفته بودی؟ تحمل حرفاشو نداشتم. بی‌حوصله جواب دادم هیچی. چقدر سوال میپرسی؟ نازنین که انگار میخواست تا بقیه نیومدن حرفاشو بزنه گفت ببین مژگان، تو فکر میکنی تو این دنیا فقط خودت مشکل داری؟ گفتم نازنین خواهش میکنم بس کن، سرم درد میکنه. نازنین گفت معذرت میخوام. من دیگه از رفتارت خسته شدم. هیچ وقت حوصله نداری. همیشه سرت درد میکنه. با یه تلفن ساده عاشق یه صدا شدی. بعد هم موضوع سوسن و حالا هم. سرش داد زدم و گفتم این چیزا به تو ربطی نداره. نازنین صداشو بالاتر برد و گفت اگه به من ربط نداره پس به کی ربط داره؟ من هم آدمم. افسردگی گرفتم بس که اینطوری دیدمت. تو داری با من زندگی میکنی. من دوست تو هم. گفتم بس کن دیگه نازنین، بسه. نازنین دیگه ساکت شد اما همه حرفاشو به من زده بود. موقع خواب پنهونی زیر پتو گریه میکردم.
نه به خاطر حرفا و صدای بلند نازنین، به خاطر خودم، اشتباهاتی که مرتکب شده بودم. به موبایلم نگاه کردم. از اینکه باز نسبت به فرزین قضاوت نادرستی کرده بودم سخت ناراحت بودم. هرچی بود اون داشت به من کمک میکرد تا از زیر دین آریان خلاص بشم. آهی کشیدم و براش پیامی کوتاه فرستادم و ازش خواستم که منو ببخشه. صبح همون روز با صدای نازنین از خواب بیدار شدم. منو بوسید و ازم خواست برای خوردن صبحانه آماده بشم. فکر میکرد از دیشب ناراحت هستم، در صورتی که اینطور نبود. هرچی گفته بود حقیقت داشت. لبخندی تحویلش دادم و گفتم نازنین از دیشب تا حالا هیچی نخوردم. نازنین خوشحال شد و گفت بیا غذا بخور. حین خوردن نازنین در مورد ماجرای دیروز خیال بافی میکرد و میگفت به احتمال زیاد یکی از ما دل فرزینو بردیم. میدونستم خودشو میگه، چون از همه لحاظ تک بود. از همون روز به بعد هم رابطه نازنین با فرانک صمیمیتر شد. اونا تلفنی با هم حرف میزدن و قرار بود به زودی خونه فرانک و شوهرش به تهران منتقل بشه. فرانک هر بار با نازنین تماس میگرفت. احوال منو هم جویا میشد و میگفت اگه کاری دارین روی کمک من و شوهرم حساب کنید. بالاخره فرجه امتحانات شروع شد و من بعد از مدت‌ها به شهر خودم برگشتم. دیدن خانواده، مخصوصا مامان، باعث آرامش بود. مامان برام بهترین غذاها رو درست میکرد و همه سعی میکردن که به من خوش بگذره. منم جوری وانمود میکردم که انگار شادترین دختر دنیا هستم. تو این مدت برای آرزو، خواهرم، خواستگار مناسبی اومد. اونم قبول کرد. معتقد بود ازدواج باعث پیشرفت آدمی میشه. خوشحال شدم. اما به یاد روزی افتادم که عروس رویایی آریان بودم. از خودم بدم میومد. واقعا عقلمو کجا گذاشته بودم؟ همیشه خودم بحث ازدواجو پیش میکشیدم و اون شروع میکرد به دادن وعده های تو خالی. آریان میگفت و من لذت میبردم. باور میکردم. اون روزا آرزوم شده بود دیدن آریان و ازدواج با اون. تو همون روزها فرزین با موبایلم تماس گرفت. گفت الو، سلام مژگان خانم. با شنیدن صداش به یاد آخرین روز و اون اشتباه افتادم. قلبم شکست. شرمسار گفتم سلام آقا فرزین، حالتون چطوره؟ ممنون مژگان خانم، ببخشید مزاحم شدم. خواستم بگم من امانتی ها رو به صاحبش رسوندم. ببخشید که دیر شد. من کمی درگیر بودم، اما بالاخره تونستم اونا رو بدم به آریان. شرمسارتر از گذشته گفتم من نمیدونم چطوری ازتون تشکر کنم. واقعا ممنونم. خواهش میکنم. من که کاری نکردم. آقا فرزین، میخواستم بدونم شما هنوز از حرفای اون روز من ناراحت هستین؟ فرزین لحظه سکوت کرد و سپس گفت نه، همه چیزو فراموش کردم. من هم یه معذرت خواهی به شما بدهکارم. شما درست میگفتید. هر کسی ممکنه اشتباه کنه. به هر حال شما هم منو ببخشید. فرزین بعد از کمی مکث گفت شما هم دیگه ناراحت نباشید. خوشحال شدم صداتون رو شنیدم. با من کاری ندارین؟ نه، مزاحم نمیشم. باز هم ممنون. خداحافظ. خواهش میکنم. خداحافظ شما. بعد از پایان تماس غم عجیبی سراغم اومد. به یاد گذشته و اشتباهاتم اشک ریختم. اما از نگرانی قرض و هدیه‌های آریان خلاص شده بودم. فرجه امتحاناتم تموم شد. دوباره به خوابگاه برگشتم. امتحاناتو به سختی پشت سر گذاشتم و بعد از آخرین امتحان به سرعت از نازنین خداحافظی کردم و با اولین بلیط کنار خانواده برگشتم. کارمون شده بود بازار رفتن و خرید جهیزیه برای آرزو. چه روزای خوبی بود اون روزا. ترم جدید من و نازنین تو یک واحد آپارتمانی مستقر شدیم. از اینکه دوباره مجبور بودم از خانوادم جدا بشم ناراحت بودم. وقتی خودمو تو آینه می‌دیدم لاغر و زشت شده بودم. انگار مرده‌ای که از گروه فرار کرده باشه. چند ماهی گذشت. در حالی که تمام فکر و ذهن خودمو روی درس خوندن گذاشته بودم، خانومی با موبایلم تماس گرفت و خودش رو موسوی معرفی کرد. با شنیدن نام موسوی جا خوردم. اولش حس کردم شخصی رو به این اسم نمیشناسم، اما با شنیدن نام فرزین گر گرفتم و دوباره تمام گذشته رو به یاد آوردم. احوال پرسی کردم
و فرانک گرم و صمیمانه با من صحبت کرد. انگار که سالها منو میشناسه. اون از من خواست فرصتی در اختیار خانواده ها بذارم تا بیشتر آشنا بشیم. در کمال ناباوری منو برای برادرش خواستگاری کرد. فرانک با مهارت خاصی سعی میکرد نظرمو بدونه. حس خوبی داشتم. وقتی به دلم رجوع میکردم فرزینو دوست داشتم و خودم نمیدونستم قلبمو کجا باخته بودم. عزیزای دلم، از شما ممنونم که تا انتهای این داستان هم با من همراه بودید. لطفاً قبل از اینکه برید ویدیوی بعدی رو ببینید، کانال رو سابسکرایب کنید، با لایک، کامنت و شیر کردن از من حمایت کنید. مرسی که همراه منی.